بسم الله الرحمن الرحیم نحمدك اللهم يا من نور قلوبنا بأنوار الهداية المصطفوية وأكمل لنا ديننا بالولاية المرتضوية وأتم نعمته علينا بالمحبة الفاطمية ونصلي ونسلم على الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق والمؤلم الحق بالحق والدافي جيشات الأباطيل حبيبك وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد صلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الهداة المهديين هر وقت که کارم زار شد گفتم علی موسر رضا هر وقتی گرفتار شد میوای امام رضا خیلی شاید قشنگ گفته هر وقت که کارم زار شد گفتم علی موسر رضا هر وقت دلم بیمار شد گفتم علی موسر رضا بر زائرانت ای سنم گفتی سجا سر میزنم ولی امام رضا سگانه بر زائرانت ای سنم گفتی سجا سر میزنم من نیز بختم یار شد گفتم علی موسر رضا امشب چون شب شهادت علی ابن موسر رضا علیه آلاف و تحییت و سنا است خب پر این شب در رابطه با پیغمبر این شب در رابطه با امام مجتبی و امشب در رابطه با امام رضا یک روایتی است از وجود نازنین علی ابن موسر رضا دو کلمه هم بیشتر نیست این روایت رو میخوام توضیح بدم و از مکتب امام رضا امشب بهره‌مند میشید اون دو کلمه اینه امام رضا میفرماید الحیاء من الایمان حیا از ایمان است قبل از اینکه این روایت توضیح بدم بذار دلایتون هوایی کنم هوایی مشهد و رضا کنم چند جمله از پیغمبر و امیرالمؤمنین و امام صادق و امام کاظم و امام رضا و امام جواد از این چند بزرگوار در رابطه با فضیلت زیارت امام رضا مطالبی را عرض کنم که دلا هوایی بشه شب شهادت وقت سلام میدهی السلام علیک یا علی ابن موسر رضا بدانید کجا سلام میدی بدانید کدام آقا را سلام میدی ببین خیلی روایاتش قشنگه اول پیغمبر بزرگوار خاتم حضرت محمد ابن عبدالله اول مجلس که صلواتای رقم باشه دیگه آخرش رو خدا میدونه یک صلوات بلند نرد و تبدیل الله پیغمبر می فرماید سید فن و بزعت و منی به عرض خراسان به عرض خراسان پیغمبر فقط دو کس را فاره تن خطاب کرده یکی فاطمه زهرا یکی امام رضا را می فرماید پاره تن من پیغمبر به خراسان دفن است لا یزورها مؤمن الا اوجب الله عز وجل له الجنه هر کس امام رضا را زیارت کنه خدا بهش رو برش واجب روایت مال پیغمبر و حرم جسده علی النار کسی که زائر امام رضا بشه خدا بدنش رو بر آتش جهنم حرام میکنه یک روایت از پیغمبر روایت دیگر نبوی میفرماید ستت فنو بزعت منی به ارض خراسان مازارها مکروبون هر غم دیده ای مکروب به منی گرفتار
هر کس که گرفتار باشه امام رضا را زیارت کنه، الا نفس الله قربته ولا مذنب الا غفر الله ذنوبه. گرفتار این بار زیارت امام رضا، خدا گرفتاری رو برطرف کنه. روایت مال پیغمبره. گناهکاری بریم زیارت امام رضا الا غفر الله ذنبه. این دو تا روایت مال پیغمبره. امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب فرمود سیقتل رجل من ولدی به ارض خراسان به سم ظلمن. خیلی روایتش عجیبه، میگه فرزندی ما در خراسان به زهر ظلم به شهادت میرسه. اسمه اسمی، اسم این فرزند ما اسم من علی است، نان امام ها چیز علی ابن، اسمه اسمی و اسم ابیه اسم ابن عمران و اسم ابیش اسم پدرش پدر عمران است، یعنی موسی بن عمران علیه السلام و موسی بن جعفر. ببینید انوز امام رضا تولد داشت. بعد می فرماید که الا فمن زاره فی قربته غفر الله تعالی ذنوبه. هر کس امام رضا را زیارت کنه خدا گناهانش را میآمرزد. این ثواب دیگر. معطلتون نکنم، امام صادق، صادق آل محمد می فرماید الا فمن زاره فی قربته غفر الله تعالی ذنوبه. هر کس امام رضا را در قربت زیارت کند خدا گناهانش را میبخشه. جالبه آقا، امام صادق در 25 شوال سال 148 به شهادت رسید. امام رضا 11 ذی‌قعده سال همون سال 148، یعنی هنوز امام رضا تولد نشده، حدود 16-17 روز قبل از میلاد امام رضا امام صادق به شهادت رسید. هنوز آقا متولد نشده، امام صادق این روایت را میفرماید، میفرماید یقتل حفدتی به ارض خراسان فی مدینه یقال لها طوس، در سرزمین کوه طوس میگن، در اونجا به شهادت میرسه. بعد میفرماید من زاره الیها عارفا بحقی. هر کس امام رضا عارف به حق زیارت کنه. راوی میگه اونجا نشسته بودم، حمزه ابن عمران گفته بابا جان این عارفان به حقش سخت شد دیگه، و ما میاییم زیارت امام رضا میریم انشاءالله، اما این عارفان به حقی چیست؟ حضرت فرمود عارفان به حقی قال قلت جهلت فداک و ما عرفان حقی، قال یعلم انه امام مفترض الطاعت، یقین کنید این امام معصوم است و اطاعتش واجبه. این میشه عارفان به حقی. بعد از امام کاظم میفرماید من زاره و بات عنده لیله. در این روایت چیزی اضافه تر دارد، هر کی امام رضا را زیارت کنه یک شب اونجا بمانه، باته و منی شب ماندن را بگن و بات عنده لیله کان کمن زار الله فی عرشه. هر کی امام رضا را بره زیارت کنه یک شب را بمانه، مثل این خدا را در عرش هم بگن. این ثواب زیارت امام رضا. خود امام رضا میگه من زارنی علا بعد داری عطیتو یوم القیامه فی ثلاث مواطن. سه جا من میام پیشش. برو زیارت امام رضا، امام رضا سه جا دنبال شما میاد. کجا؟ یک، عطیتو یوم القیامه فی ثلاث مواطن حتی اخلصه من احوال ها، تا اینکه از اون مشکلات قیامت خلاصش میکنه. و اونا چی دارا؟ اذا تطیرت طایرة الكتب یمینا و شمالا. این زمانه که کتاب رو به دست ما میدن، دست راز و چپ و این دست راز و این در میزان. امام جواد هم میفرمند هر کس پدرم را در خراسان زیارت کنه من بهش را برش زمانه هم. این ثواب زیارت که بینوان مقدمه عرض کردم. برای سراغ اصل بحث، عرض کردم که اصل بحث من این امشب یک روایت دو تا کلمه بیشتر ندارم. الحیاء من الایمان، حیاء خیلی مطلب کاربردی است که اگر این مسئله حیاء را انسان باز کنه شاید حداقل یک 10 جلسه منبر میکنه. الحیاء من الایمان، من فقط امشب شما را ببرم در خانه امام رضا، روایاتی رو و مطالبی رو از امام رضا و از قرآن در رابطه با حیا عرض میکنم. حیا از صفات نیک اخلاقی انسان هست. و معنی چی؟ و معنی شرم کردن.
آقا میگه فلانی بی حیاست، یعنی چی؟ فاطمه بی شرم. فلانی حیا داره با شرم. این فرق بین حیا و شرم که بود فارسیش میشه شرم. در قرآن دقیقا همین کلمه حیا نیامده، ولی سه چهار تا کلمه آمده که معنای همین به اصلا شرم را میده، مثل لا یستحی، یستحی و استحیا، اینا به معنای همون حیا. بعد جالبه که پیغمبر میفرماید لا دین لمن لا حیا له، هر کس حیا نداره دین نداره. آقا خدا نکنه زن باشه یا مرد باشه بی حیا شه، بی حیایی خیلی بده. لا حیا لمن لا دین، لا دین لمن لا حیا له. امام صادق میفرماید لا ایمان لمن لا حیا له. امام رضا میگه جد پیغمبر بزرگوار اسلام فرمود خلاصه تمام انبیا این چند کلمه است، گوش بدین، خلاصه تمام دردهای انبیا این چند کلمه است. و اونا چیست؟ امام رضا میگن اذا لم تستحی فاصنع ما شی، اگر انسان بی حیا بود هر کار دلش بخواد انجام بده. آقا انسان اگر حیا داشته باشه به پدر و مادر توهین نمیکنه، انسان اگر حیا داشته باشه بی حدی فتی نمیکنه، انسان اگر حیا داشته باشه در مقابل مردم فوش و دشنام نمیده. هر چی از بالا میکنه می حیا، حیا یعنی چی؟ شرم. حالا عرض میکنم مفصلتر، امام رضا از امام سجاد نقل میکنه، عرض کردم میخوام که امشب کلا از امام رضا بگم این روایات بشه. امام رضا از امام سجاد نقل میکنه، میگه زمانی که زلیخا، خوب گوش بدید، زمانی که زلیخا با یوسف پیغمبر در اون اتاق تنها شدن، زلیخا بلند شد، متن روایت اینه قامت امرأة العزیز، زن عزیز مصر بلند شد، چیکار کرد؟ این کار انجام داد، الی الصنم فل قط علیه ثوبا، فل قط یعنی پارچه رو این بتن، این پارچه رو که انداخت حضرت یوسف اینطوری سوال کرد، گفتم روایت مال امام رضا از امام سجاد نقل کرده. حضرت یوسف فرمود فقال لها یوسف ما هزا، چی کاری بود که انجام دادی؟ فا اینجا میگه این زلیخا اینطوری گفت استحی من الصنم ان یرانا، از این بود حیا میکنم ما را ببینم. ببینید از این بود حیا میکنم که ما را ببینن. حضرت امام سجاد میگه در جواب حضرت یوسف گفت اتستحین ممن لا یسمع ولا یبصر، از بود حیا میکنه که نمیبیند و نمیشنه و نمیسنگ دیگه، چگونه توقع داری که من یوسف ولا استحی انا ممن خلق الانسان و علمه، از خدایی که خالق من است و مرا تعلیم داده من از این خدا حیا نکنم. این روایت مال امام سجاد. ما چند قسم حیا داریم؟ بریم سراغ مکتب قرآن. من حساب کردم در این سه جلسه احتمالا بیشتر از حدود 50 تا آیه قرآن بررسی شد. بریم سراغ مکتب قرآن. حیای در سخن گفتن. آقا سخن هم میگه باید حیا داشته باشه. بعضا دیدی در صحبت کردن بی حیا هست، فش میدن، حرف رکیک میزنن، بی احترامی میکنن. آقا به جای تو شما چی اشکال داره؟ بعضا حالت رفاقت ها سر جای خود، رفیق خیلی با هم دیگه شریک، رفیق هم نه سر جای خود، ولی باید کسی دیگه آقا کمتر بهش ملاقات بریم. آقا از کلمه شما استفاده کن، قرآن دستور میده. چی میگم؟ و اذ اخذنا میثاق بنی اسرائیل لا تعبدون الا الله و بالوالدین احسانا، تا به اینجا میرسم، و قولوا للناس حسنا، با مردم خوب برخوردن، این حیا با حیا حسنا، اینا با قشنگ برخوردن، بی شرمی حرف نزن. روایت دارید امیرالمومنین از پیغمبر بزرگوار اسلام نقل میکنند ان الله حرم الجنه، خدا بهشت را حرام کرده. بر کی حرام کرده؟ علا کل فحاش بذیع قلیل الحیا، هر کسی که فوش میده و حیایش کم بهشت برش حرام. روایت مال پیغمبر.
داستان عرض کنم چه داستانش عجیبه. ابو ذر با بلال حبشی، میدونید که بلال یک سیاه‌پوسته، ولی سیاه‌پوسته، مادرش هم سیاست و پدرش هم سیاست. ابو ذر غفاری با بلال بحثشان شد. حالا سر مسئله چی بود ندارد، من نگاه ندیدم جایی که سر چی بود. یک مرتبه ابو ذر گفت که ای پسر سیاه، ابو ذر به بلال گفت. آقا بلال خیلی ناراحت شد، آمد محضر رو پیش آورد. یا رسول الله، ابو ذر هم چه حرفی بزن؟ پیغمبر ابو ذر رو خواهد کرد، واسه جسد چی حرف زدی؟ ابو ذر رفت جای بلال. بلال جان دستت هم میبوسن، پایت هم میبوسن، من رو بخش. گفت بخشیدم تمام شد رفیق من، بغلش گرفت. نمیشه، می توهین به تو کردیم. ابو ذر خوابید روی ریگهای داغ اون زمان مدینه، صورت رو روی خواب گذاشت، گفت تا کف پایت را روی صورتم نگذاری من بلند نمیشم که بدانم یقینا مرا بخشید. ببینید این مکتب اهل بیت، این مکتب یاران پیغمبره. آقا جای اشتباه کردی عذرخواهی بکن. ابو ذر به او عظمت روی خاک صورت را میدونه که تا کف پایت را نگذاری من بلند نمیشم. این تاریخه، خیلی مسئله داره. پس چه شد آقا؟ اول حیایی در سخن گفتن، در سخن گفتن حیا داشته باشه. دوم حیای در رفتار، آقا رفتار ما با حیا باشه. آقا در یک جایی که چهار تا بزرگ نشسته پای خود دراز نکنیم دیگه. حالا یک مرتبه خود کمر درد مریض لیس علی المریض حرج، کسی که مریضه دیگه حرج نداره، ولی آقا جوان جور سالم پای خود دراز میکنه. خب این بی احترامی است به بزرگترا، این حیا نیست. جوانان عزیز، مخصوصا در مقابل پدرتان، در مقابل مادرتان، حیا رو خیلی مراعات کنید. اگر جوان یک لحظه بی‌حیایی در مقابل پدر یا مادر بکنه، حرف رکیک خدایی نخواسته بزنه، توهین بکنه، آقا صد سال عقب میره. این چیزایی که من متن روایات میخونم. پیغمبر داخل خانه نشسته، عایشه هم هست. یک خانمی آمد از پیغمبر مسئله شرعی سوال کرد، مسئله را سوال کرد. وقتی گرفت قدش کوتاه بود، عایشه از پشت سرش وقتی گرفت دست خود این دوری کرد به علامت که قدش کوتاه. پیغمبر فرمود غیبت کردی؟ گفت یا رسول الله من حرف نزدم. گفت فقط غیبت در حرف نیست، در عمل هم باید حیا را رعایت کنید، حتی با اشاره دست. بعد از دیگه با اشاره چشم از هزار فوش بدتر. این بی‌حیایی در رفتار، مواظب باشیم بی‌حیایی در رفتار نکنیم. بذارید داستان عرض کنم با ذکر صلوات علی محمد و آل محمد. حضرت موسی علیه السلام زمانی که از مصر فرار کرد، اون اتفاقی که افتاد که داستان میشه بلدین، بعدش شما بذارید خلاصه داستان عرض کنم. حضرت موسی با یک جوان درگیر شد که اون طرفدار فرعون بود، این طرفدار موسی بود. حالا حضرت موسی زد و بعد فردا میخواستن یه موسی رو ببرن دستگیر کنن. حضرت موسی از مصر فرار کرد، رفت مدین، رفت مدین. قرآن امامش حالا عرض میکنم کدام آیه است. رفت مدین، وقتی وارد مدین شد دید آقا یک چای بزرگی است، مردم آب میکشن، گوسفندای خود آب میدن، اما دو تا دختر گوشه ایستادن آب نمیکشن، حیا دارن. حضرت موسی فرمود که شما چرا گوسفندایتون آب دادید؟ گفت نه، ما گوسفندا رو آب نداریم، ولی ما دو نفر به اسلام محرم نداریم، پدر ما پیره، برادرم نداریم، کمی صبر میکنیم همه مردم برن، بعد ما آب بکشیم و عرضم به حضور شما که گوسفندا رو آب بدیم. حضرت موسی رو میخواهی کمک کن کنه؟ بله. حضرت موسی علیه السلام آمد، دلو داخل چاه انداخت و آب کشید، مفصل گوسفندا رو آب داد. دیگه اونجا خسته شد، نشست. وقتی نشست اینا آمدن پیش پدر، گفتن پدر این جوانی بود، خیلی با حیا بود، هم با حیا بود هم قوی بود. داستان این طوری بود، پدرشون گفت حالا بریم مسافر دعوت کنیم یه غذا بخوره با. ببینید قرآن طوری میگه، فجاعت و اهداه ما تمشی علا استحیا. وقتی این دختر را میرد با حیا را میرد، بعد را دیدی آقا کرتکی را میره، این حیا نیست، با حیا را میرد. ولی را رفتن
تنیب کننده حرام است. راه رفتنی که مردم را تحریک کنه حرام است. قرآن میگه این دختر چگونه را رفت؟ فجاعت و احداث ما تمشی علا استحیا. خیلی با حیا را میگفت. آمد محضر حضرت موسی، گفت جناب موسی پدرم دعوتت کرده، گفت چشم بریم. بلند شد که بریم. خب گوش بدید دیگه روایته، این دختر حضرت موسی جلو را افتاد، حضرت موسی دنبالش. چند قدم کرد حضرت موسی گفت سفر نمیشه اینطوری، تو برو عقب، من میگم جلو، من جوانم، چشم به اندام تو میفته تحریک بشم. موسی پیغمبر پیغمبر نشد. او باشه چشم. گفت که خانه ما رو بلد نیست. فکر کردم تو از پشت سر بگو چپ برو راست برو. همین ایزران ناویگین کلام رو شما دارید. آقا چپ برو راست برو تا رسید در خانه حضرت یعقوب. وقتی داخل خانه حضرت یعقوب شدم، حضرت یعقوب سفره رو پهن کرد و بفرما سر سفره، گفت من بابت کار کردی مز نمیگیرم. این مز نیست، گرسنه‌ای بیا بهت میدیم. جالبه یکی از دخترها پیشنهاد کرد، باز این سوره مبارکه رو عرض میکنم، سوره مبارکه قصص این آیات از آیه 15 تا نزدیک 30 و چند داستان مفصل بیان کرده. قال احداهما یا ابتی، یکی از دخترها رو پدر جان استعجره ان خیر من استعجرت، این اجاره کنیم کارگر خود بگیریم. این ببینید التقی الامین، ان آدم تقیه ام آدم امین است. آقا قوتش از کجا فهمیدم؟ که بابا این آبها را خیلی با قدرت دیگه از موسا خیلی طبیعی بیده، آبها را با قدرت از چا کشید. امینش در کجاست؟ که حتی به من از پشت سرم نگاه نکرد. این امینه بیده بگیرید. حضرت شعیب فرمود که خب چی داری؟ خانه داری؟ پول داری؟ نه. چی داری؟ که چی ندارم؟ المفلسو فی امان الله. حضرت موسی که فرار کرده آمده مدین، یعنی چی ندارم من دفعه. حضرت یعقوب از مرشد حضرت شعیب گفت که من یکی از این دختران من، ببینید قرآن میگه فرمود که یکی از این دختران را هر کدام رو تو بخوایی به عقل تو در میارم، به شرط که 8 سال برای من کار کنی. این هم قرآنه. گفت عیب ندارم، من 8 سال کار میکنم و ظاهرم تا 10 سال ما بعد دوباره برگشت و مثل که با خانوادش رفت و این دو حضرت صفورا را گرفت که موسی و صفورا. خب پس شد آقا این حیای در رفتار. سوم حیای در نگاه. آقا در نگاه کردن هم حیا داشته باشید. بعضا چنان آقا گوشی چشم چپ چپ نگاه میکنه که انگار داره طرف را میکنه. این چپ چپ نگاه کردن بی حیایی است. حیای در پوشش. پوشش ما باید درست باشه. خواهران عزیزان من، خواهران بزرگوار من، درست اولاد انسان محرم انسانه، برادر انسان محرم انسانه، پدر انسان محرم انسانه، ولی در پوشیدن لباس داخل خانه حیا باید مراعات بشه که اگر بی حیا این داخل خانه رواج پیدا کرد و دختر جلو پدر لباس برهنه پوشید یا مادر جلو اولاد جوان لباس برهنه پوشید، حیا کوچ میکنه از این خانه. ببینید اینا کلش متن سفارشات علما و روایات، من فقط خلاصه میکنم. حیای در پوشش، حیای در نوشتن. بعض آقا بعض مردم در نوشتن هم بی‌حیا هستن، چنان مکتب بر فیسبوک و نیزان کجا و کجا می نویسن، نه حیای ادب را رعایت میکنن نه مسائل دیگر را. که الان حیایی که زمان پیغمبر نبود زمان من و شماست، حیای در فضای مجازی. الان در فضای مجازی خیلی بی حیایی شده، تا دلتان بخواهی مردم در فضای مجازی بی حیایی بی حیایی، چنان حرفایی، چنان عکسای مبتذل، فیلمای مبتذل، این بی حیایی در آقا بی حیایی رم بگم و بحثم رو جمع کنم. بس کل بحث ما این شد. امام رضا فرمود الحیاء من ایمان. حیاء از چیز آقا؟ از ایمانه. که عرض کردم آقا خیلی جرأت میخواد که انسان جلوی این همه دوربین بی حیایی. آقا دیدیم ما شما رفتیم عروسی، نه عروسی وقتی که میرید تا فیلم غذا میخواید بخواید تا فیلم بردار سر شما میه، اونجا یک قاشق کفر میشه داخل دهن. این مواظبی که آقا فیلمتون رو نگیره، چطوری دهنتون لقمه برداشت هم یا کفر میده تا به شما میگن آقا اجازه میدی بعد میری اجازه میدی چشم عبا رو درست میکنیم، عمامه رو درست میکنیم، لباس رو درست میکنیم، تا این میخواییم یک دانه عکس بگیریم. چرا میخواییم؟ این عکس میمانه.
اما مردم که در مقابل هشت تا دوربین، همش قرآن میخونه بالا بر خون، هشت قرآن میگه هشت تا دوربین داریم، همه هم همزمان ضبط میکنه و روز قیامت هم همزمان به نمایش در این هشت تا دوربین کدام از آن؟ یک. قرآن سوره مبارکه غافر میفرماید و یوم یقوم الاشهاد، روز قیامت روزی که شهادها شهادت میدن، یقوم الاشهاد جمع دیگه شهادها شهادت میدن. معنیش عرض کنم، یک خود خداوند تبارک و تعالی بالاترین شاهده و بالاترین دوربینه. علم یعلم به ان الله یرا، نمیدونی خدا داره میبیند و فیلم میگیره. یک. دو ملائکه میفرماید سوره مبارکه قاف آیشده و ما یلفظ من قول الا لدیه رقیب عتید. این دوتا ملک هر کار رو میکنی بابا میمیسن و زفت. این دو تا دوربین سوم پیغمبر. قرآن میگه اون عمر قرآن خوانده میتونم یه روایت نخوندم و جینا بکا هلا اولای شهیدا، و تو را روز قیامت میارید برای تمام امت ها شاهد گواه هستی. چگونه شاهده؟ عمر پیغمبر دیده تا شهاده. سوره مبارکه نساء آیه چه میگه؟ امام معصوم خدا میگه و قل اعملوا فسیر الله عملكم و رسوله والمؤمنون. خدا میبیند، ببینید چی میگه، اعملوا فسیر الله، خدا میبیند و رسولش میبیند والمؤمنون، مراد از مؤمنون 12 جماعت است. اینا همه میبینند. این دوربین چهارم. اصلا آقا زیارتنامه امام رضا خدا قسمت کنه، وقت زیارتنامه میخوانی میگه تشهد و مقامی و تسمع و کلامی، میبینید آقا جان و کلام مرا میشنوید. پنجم زمین، ازا زلزلت الارض و زلزالها و اخرجت الارض و اثقالها و قال الانسان مالها یوم اذن تحدث و اخبار. این اخبار بده، گزارش میده. چگونه گزارش میده؟ آقا خب اما را فیل میگرفته، اما آقا مشخصه، اما داره حرف میزنه زمینه، یا تحدث و اخبار دیگه. اما این گفته قرآن خواندم که جای شک شو برکن باقی نمونم. آقا زمین، زمان روز قیامت شهادت میده و سمای ذات البرود و یوم الموعود و شاهدن و مشهود. همین زمین هم آقا شهادت میده روز قیامت. پس میبینه اینا فیلم میگیرن. هفتم اعضا و جواری، یوم تشهد علیهم السنتهم و ایدیهم و ارجلهم بما کانوا یعملون. هر چی کردی آقا، کداما زبانتان دستتان و پایتان روز قیامت شهادت. این دوربین هفتم و روز محشر هر نهان پیدا شود، امز خود هر مجرمی رسوا شود، دست و پا بدهد گواهی با بیان بر فساد او به پیش مستعان، دست بگوید من چنان دزدیدم، الله اکبر، لب بگوید من چنان پرسیدم، چشم بگوید کردم غمزه حرام، گوش بگوید چیدم سوء الکلام، تا همه تن عضوت ای پسر گفته باشد اشهد اندر نفع و ضرر، یا به ضررتان شهادت بدی دست و پا یا به نفعتان شهادت. این هفتاد و هشتم و آخرش اعمال ما، یوم اذن یسر الناس اشتاتا لیروا اعمالهم، اعمالتان را میبینید نمایش داده میشه. پس خیلی جرأت میخواید با این هشت دوربین همزمان الهی که عرض کردن خدا و ملائکه و پیغمبر و هشتا آدم بادم بیحیایی کنن. گناه یعنی بیحیایی، گناه یعنی بیشرمی. خدا انسان از خدا شرم نکنه، از خدا حیا نکنه. این بحث مفصلی بود که خواستم این تکه یه روایت امام رضا که فرمود الحیاء من ایمان، از اصل ایمان چی تقا؟ حیاست. اگر کسی انسان این حیا نداشته باشه بنابر روایت امام رضا ایمان نداره. دیگه خب میشه همونطوری که میدانید شب ختم مجلس است. انشاءالله امیدواریم که تا سال آینده
اگر عمر ما به دنیا باقی، سال آینده انشاءالله باز محرم و سفر را درد میکنیم. اگر عمر ما به دنیا نیست، خدایا همه ما را ببخش و بیاموز، و شب اول قبر این آقایی که دو ماه همه ما را شما در مصیبتش عزاداری کردیم، انشاءالله شب اول قبر به فریاد همه ما انشاءالله برسان. خب دیگه معمولا مرسومه که باید روزه حضرت عباس بکنه وقت علم برداشته باشه، ولی خب از امام رضا بذارید چند تا جمله بخونم، بعد انشاءالله برم سراغ این بحث. دوست دارم نگات کنم، تو هم منو نگات کنی. یا امام رضا، آمدم صدات کنم، تو هم منو صدا کنی. قربون صفات برم، از رای دوری آمدم، جای دوری نمیره اگر به من نگاه کنی. یا غریب الغربا، امام رضا، امام رضا. انشاءالله حرم زودتر برز بیدار امام رضا با هم بخوانیم. یا غریب الغربا، امام رضا، امام رضا. یا معین الضعفا، امام رضا، امام رضا. یا غریب الغربا، امام رضا، امام رضا. مشهد بخوانیم انشاءالله. یا معین الضعفا، امام رضا، امام رضا. میشه کنج حرمت گوشه قلب من باشه، میشه قلب من و مثل گنبدت طلا کنی. تو غریب و من و غم، غریبم آقا چی میشه؟ این دل غریب را با خودتا شنا کنی. یا غریب الغربا، امام رضا، امام رضا. یا معین الضعفا، السلام علیک یا مظلوم، یا باب الحوائج، یا ابا الفضل العباس. شب مزد دیگه نه؟ جلسه آخر دیگه امشب مزد تقدیم میکنن و وان خب انشاءالله و از دست ابا الفضل العباس باب الحوائج هم میمونیم. السلام علیک یا مظلوم، یا ابا الفضل العباس. به دریا پانهات و تشنلم بیرون شد از دریا، جوان مردی نگر غیرت ببین، همت تماشا کن. تا آمد بیرون لشکر دور و برش را گرفتن، حواله شمشیر کردن، دست راست آقا کم شد، صدا زد افتاد دست را، خدایا زفی کرم بر دامن حسین برسان، دست دیگرم دست چپم به جاز، اگر نیز دست راد اما هزار هنگ، یک دست بی صدای آخ وقت زمین افتاد، صدا زد یا اخوان یا حسین علیکم منی السلام، یا اخو اگر اخو برادر بیا برادر یا حسین. آمد به بالی برادر، صدا زد زمان حاله دیده و بشار
که دبی بر سر بالین آمده، دیدم و شام که حسین با دل خونین آمده، دیدم و شام که طفلان همه گوغا دارن، جرعه آب روان از تو چمن دارن. صدا زد حسین جان این خونه چشمم را پاک کن، میخواهم آخرین چیزی که در دنیا ببینم صورت دل ربای توی حسینه. برادر دامن به دامن حسین جان داد، آخ ببینم دیگر امام حسین تحمل نکرد، بلند شد دست به کمر گرفت، صدا زد الان این کسر زهری، به خدا کمرم شکست یا عبدالله. حسین بلند شد، راوی میگه دست راست عباس را از زمین بلند کرد، آی بوسید و آی بوسید، آی دست چپ عباس را گرفت، آی به چشمها میمالید، اخبی میرم. راوی میگه دیدم حسین دنبال چیزی میگرده، یک مرتبه دیدم علم بی سایه به عباس. یا عباس یا عباس جانم فدای عباس، یا عباس یا عباس، یا عباس یا عباس، رفتی که آوری آب، یا عباس یا عباس، از بحر طفل بیتاب، یا عباس یا عباس، یا عباس یا عباس، جانم فدای عباس. این علم از کیست که بی صاحب است؟ این علم از ماه بنی هاشم است. این علم از کیست که می صاحب است؟ این علم از ماه بنی هاشم است. یا عباس یا عباس، جانم فدای عباس، یا عباس یا عباس، جانم فدای عباس، رفتی که بری یا عباس یا عباس، از بر طفل بیتاب، یا عباس یا عباس، یا عباس یا عباس، جانم فدای عباس. این پرچم Oh, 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 oh,